الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. قرآن کتاب هدایت و منهج زندگی و برنامه زندگی است که خداوند آن را بر پیامبر خاتم محمد علیه السلام نازل کرده است. این کتاب کتابی است هدایتگر. این هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. به بهترین راه انسان را هدایت می کند. برای کسانی که به اون تمسک می جویند خوشبختی دنیا و آخرت رو تضمین می کند و برای کسانی که بر آن تلاوت اون مداومت می کنند شفیع اونها در روز آخرت خواهد بود و سبب ارتقای درجات اونها در آخرت و سبب سرفرازشون در دنیا خواهد بود. تجربه ثابت کرده است کسانی که بیشترین وقت رو با قرآن میگذرانند هم در دنیا خوشبخت و سعادتمندند، هم در آخرت هم به درجات عالی و اجر فراوانی خواهند رسید. و اما بحث امروز ما در مورد قرآن کریم هست و اهمیت مدارسه و مطالعه قرآن کریم، پرداختن به اون، وقت رو صرف این کتاب کردن و چه تلاوت اون، چه تجوید اون، چه مفهوم و تفسیر اون رو خوندن چه جایگاه و اهمیتی داره و همچنین بخش‌هایی از علوم قرآن رو هم امروز صحبت خواهیم کرد. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر حبیب الله ضیایی هستند. عرض سلام دارم خدمتتون. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. بسیار متشکرم که زحمت کشیدید تشریف آوردید. اهمیت قرآن کریم رو شاید خیلی از بیننده ها بدونن، شاید این رو بدونن که چقدر جایگاه مهمی داره و هیچ مسلمانی نیست که ندونه قرآن چیه، مگر اینکه بسیار دور باشه و در جایی زندگی کنه که هیچ کسی نیست درباره قرآن چیزی به اونها بگه، ولی حداقل همه میدونن که قرآن کتاب خداست. این رو به عنوان کمترین معلوماتی که بدونن این رو میدونن که قرآن کتاب خداست و بر پیامبر اکرم علیه السلام نازل شده است و ایمان به این کتاب رکنی از ارکان ایمان هست. میپردازیم به خیلی مقدمات رو نریم، میپردازیم به اهمیت مدارسه قرآن. چه جایگاه و اهمیتی داره؟ آیا پرداختن به اون غیر از اینکه اجر آخرت رو داره و غیر از اینکه کسی به خاطر به عنوان یک ذکر اون رو تلاوت کنه، به عنوان یک عبادت اون رو تلاوت کنه، اهمیت های دیگری هم داره؟ قبل از هر چیز سلام میگم خدمت بینندگان عزیز و محترم و امیدوارم که باز هم تاکید میکنم برای اینکه امیدوارم که قرآن کریم برامون بهترین بهار قلب ها باشه. شکی نیست، تردیدی نیست که ما کلام الهی رو که قرآن کریم میدونیم در ذات خودش برکت هست. کتاب انزلناه الیک مبارک. ولی با وجود این برکت و با این اهمیت معنوی که داره، قرآن کریم به دنباله این بحث میاد لیدبروا آیاته و لیتذکر اولو الالباب. تدبر کنن آیاتش رو. واژه آیه در ضمن مفاهیم قرآنی بسیار وسیع و پرمعنا هست. هر کسی میدونه آیه یعنی نشانه، ولی به طور مطلق وقتی که واژه آیه رو ما در قرآن به کار میگیریم، یه معناش مستقیم میره به این که هر جزء کوچک این قرآن آیه هست. یه بخشش این هست. بخش دوم برمیگرده به این که در درون این آیه آیات هست. نبین لکم الآیات و کذالک نفسر لکم الآیات. در درون این آیه دومین مقصود نشانه ها هست، مقصود اموری است که انسان باید دربارش تفکر کنه. در واقع اون آیه اول هم تفکر داره، آیه دوم هم تفکر داره. آیه اول تفکر داره بر این که این کتاب حجتش دلیلش با خودش هست. یعنی این که خودش رو معرفی میکنه، حیثیتش رو، مقامش رو، صحتش رو، مرجعش رو، مصدرش رو، خودش رو معرفی میکنه. بعد مرتبط است با درون این آیه که داخلش چی هست. در درون این آیه
آیات هست، نشانه ها. از این آیات در واقع اگر ما داخل این آیات درونی آیه بریم، میرسیم به یه بخشش برامون دلائل و حجت هایی رو میاره بر وحدانیت یکتای الله متعال. این بنیاد حیات زندگی انسان ها هست. اگر این تثبیت نشه هیچ چیزی نمیتونه در جای خودش قرار بگیره. درست. مفصل هم میاره. تمام قرآن کریم رو ما وقتی نگاه میکنیم کمتر جایی هست که ما این بحث رو مشاهده نکنیم، بلکه در درون هر آیه دلایلی هست بر وحدانیت و یکتایی و مقام الوهیت پروردگار متعال. دوم، در درون این آیات دلایلی هست، آیاتی هست، دلایلی هست بر اینکه این دنیا نظام داره، نظاممند هست، قانون هست، قانونمند هست، هر چیزی نتیجه‌ای داره. بر هر موضوع نگاه میکنیم می‌بینیم با یک سیستم بسیار هماهنگی داره پیش میره. این هم بحثی هست که قرآن کریم در ضمن هر آیه از این آیات میاره. از درخت و از بگیرید تا کوچکترین، از جاندار و از بیجان و تمام، حتی تا منظومه های آسمانی و کرات و این کهکشان ها نظامی هست، بسیار دقیق، بسیار وزین آیه هست. آیه دوم سومی که باز در درون این آیات هست این هست که هر عمل کردی نتیجه‌ای داره. همونطوری که ما میکاریم بذری رو و نتیجه رو به دست میاریم که آیه هست، آیات کونی هست، تکوینی هست، به همین صورت آیاتی هست، دلایلی هست که هر عمل کردی نتیجه‌ای داره. میاره از اقوام گذشته، میاره از تاریخ نیکان، میاره از تاریخ بدکاران، میاره از حقایقی، میاره از تاریخ بشریت که اتفاقاتی این کارو کردن، این نتیجه رو گرفتن، این فعالیت رو کردن، این نتیجه رو گرفتن. در نتیجه باز هم نظاممند بودن این جهان آفرینش زیر سلطه حاکمیت رب ذوالجلال هست. آخرین بحثی که بازم در درون این آیات هست نظام و قانونی هست، شریعتی هست که ما بر اساس اون نظام و شریعت حرکت کنیم به سعادت میرسیم. و اگر ما اون نظام رو زیر پا گذاشتیم مسیرمون مسیر شقاوت، نعوذ بالله، و بدبختی خواهد. و من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا. این ذکر یکی از اسمهای قرآن ذکره. تا این نظام رو بیاد داشته باشن. انزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیهم. ببینید در خاتمه این مسائل روزه و کذالک نبین آیاتنا للناس کذالک نفصل الآیات. وقتی که جناب علی صحبت بحث این تفصیل گرچه جا داره باز هم در این باب، بلکه شاید کتاب ها نوشته بشه در مورد اینکه آیه چه هست و آیات در قرآن کریم به چه شیوه و به چه معانی اومده. ولی در خلال این بحثتون من این آیه یادم اومد که فرمود سنوریهم آیاتنا فی الآفاق فی انفسهم حتی یتبین لهم انه الحق. اون چیزی که جناب علی اشاره فرمودید که شناخت خداوند هست و اینکه پی بردن به یکتایی خداوند و به عظمت خداوند و به حقانیت خداوند. بله. در تاکید صحبتتون آیه تو ذهنم اومد از سوره سجده هست. بله، سوره سجده هست. بله، در اینجا میگه ولنذیقنهم من العذاب الادنی دون العذاب الاکبر لعلهم یرجعون. در این دنیا برشون نشون میدیم دلایل آیاتی، یعنی عذاب ادنا قبل از عذاب اکبر. نتیجه هست، یعنی چیزایی شما میبینید نتایج عمل کرده خودتون میبینید و هر انسانی هم این تجربه رو در زندگی خودش داره. امکان نداره انسانی، شاید ما اعراض بکنیم ولی واقعیت اینه که هر انسانی در زندگی خودش حتما این تجربه رو کرده. من العذاب الادنا دون العذاب الاکبر. عذاب ادنا همون بازخواست دنیوی هست که عارض هست برای تذکر به اینکه بازخواست کلی و اخروی وجود داره. به دنبال این آیه چی میگه؟ بازم کلمه آیه جدا نمیشه. بله. و من اظلم ممن ذکر بآیات ربی ثم اعرض عنها انا من المجرمین منتقمون. و من اظلم ممن ذکر بآیات ربی. این عذاب الادنا در واقع آیات هست، آیه هست. هر انسانی دچار میشه، از مریضی بگیرید، از مشکلات مختلف فردی و اجتماعی بگیرید تا مسائل مختلفی که در زندگی پیش میاد.
حتی اون چیزی که در ارتباط با دیگران در هست. اینجا وقتی که میفرماید آیه هست، جناب علی فرمودید اون عذاب خودش یه آیه و یه نشانه. خودش آیه هست. نتیجه آیه به عنوان یه نشانه بگیم یا به عنوان یک دلیل بر علامت، نظاممند بودن دلیل بر دلیل بر نظاممند بودن و این رو بگیریم به عنوان یک نشانه‌ای که خداوند میخواد اون رو متوجه بسازه که راهش اشتباهه. عاقبتی هست، نتیجه هست، حسابی هست. چون میفرماید لعلهم یرجعون، یعنی متوجه بشه که داره راه رو کج میره برگرد. دقیقاً یک اشتباه بودن کار هست، دوم هر اشتباهی نتیجه و حساب بازخواست داره. هر دو اینها مهم است، هر دو اینها اهمیت داره. اینم آیه است، اونم آیه هست. هم دونستن که این نظام حد و مرزش چی هست، اینم آیه هست. هم دونستن که این حد و مرز رو تعدی کردن این بازخواست رو داره، اینم خودش آیه هست. بله. اینم اهمیت این که مطالعه و مدارسه قرآن کریم، پرداختن به معنی اون و مفهوم اون جزو مهمترین کاری است که یک مسلمان باید به اون بپردازه. قبل از هر چیزی باید قرآن رو بفهمیم. و آیا کسی که تنها در بعضی از روایات داریم که قرا کسانی هستند که همیشه به نوعی به دیده کم یا به دیده انحراف به اونها نگاه میشه. مقصود از قرا چی هست در اون احادیث که ذکر میشه که مخصوصا کج‌فهمی هایی که وجود داره؟ وقتی که بحث فقط به عمق چیز نمیرن، فقط بحث ظاهر و لفظی قرآن مطرح بشه، خود به خود انحراف ایجاد میشه، به خاطر این که این ظاهر نگری به آیات چندین نتیجه رو به بار میاره. اولین نتیجه همون عمل کردی که ما در خوارج داشتیم. قرآن پیامبر صلی الله علیه و میگن که اینها پیامبر فرمود که قرآن میخونن ولی از حنجرهشون تجاوز نمیکنه. اینها در یک نوع کژفهمی هستن، مندمج و مخلوط شده با یک خودپسندی که احساس میکنن که اینا فقط خودشون قرآن رو فهمیدن، خودشون فهمیدن و در اوج خود بگیم تقوا و پرهیزگاری هم هستن. وقتی که طرف مرتبط با قرآن هست، حفظ داره کلماتش. بحث ما در مورد اون دسته نیست، فقط خواستم که اینجا اهمیت تدبر کردن در قرآن کریم و توقف نکردن بر تنها تلاوت اون هست. گرچه بخش تلاوت حالا اون خودش هم به اصطلاح قرآنی معنی خاص خودشو داره، ولی بحث خوندن قرآن و حفظ قرآن و به عنوان ذکر و به عنوان اینکه داریم تلاوت میکنیم و اجر گیرمون میاد، یک امر بسیار ستودنی و ضروری و مهمه. ولی تدبر کردن جایگاه ویژه خودشو داره، مدارسه کردن دقیق. الان ما داشتیم در مورد آیات حرف میزدیم، میبینی که چقدر عمیق موضوع و چقدر هم شیرینه وقتی که انسان وارد بحث میشه. اگر یک امروز هم متاسفانه سواد اعظم امت اسلام وقتی آیه گفته میشه تنها میفهمه که آیه یعنی یک پاراگراف از قرآن کریم که در انتهاش یه رقم گذاشته شده، ابتدایی داره، انتهایی داره، این بهش میگن آیه. همین اندازه رو از آیه میدونه، در حالی که جناب عالی تفسیر بسیار جالبی رو ارائه دادید. توقفی میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون امروز پرداختیم به اهمیت و جایگاه تدبر در قرآن کریم و مدارسه اون. جناب دکتر، باز در باب اهمیت این که ما اگه بخوایم قرآن رو مدارسه کنیم، مراحلی رو میشه پیشنهاد کرد که چگونه یک کسی که الان بیننده‌ای که ما رو میشنوه از کجا باید شروع کنه؟ یه نکته من در مقدمه در این بحث نیاز به یادآوری هست که باید بگیم و اون این هست که هر چیز ارزشمندی در دنیا ارزشش رو نه به خاطر ظاهر و نه به خاطر دید سطحی افراد به دست میاره، بلکه به خاطر درون
وجودی خودش و ذات خودش به دست میاره. این ذات هست که در واقع ارزش ظاهری رو موجب میشه که ما بیایم برایش ظاهر بسازیم. بله. یعنی برایش یک حیثیت شکل بدیم. یعنی فرض کنید شما طلا رو در نظر بگیرید. ذات طلا هست که اون رو در میکنه به اشکال مختلف زیبا و در اشکال متعدد برای تزیین به کار گرفته میشه. اگر این ذات نباشه، اون چه که ما به عنوان بدلیات اونا رو میشمریم، شاید اون ظاهر فریبنده رو داشته باشه ولی درونش هیچ ارزشی نداره در اون چه که به عنوان ارزش درونی مطرح میشه. این دوتا با هم هست که ارزش حقیقی چیز رو تعیین کنه هست. کلام الهی لله المثل الاعلی، این فقط برای تقریب ذهن هست، نباید ما تشبیه در این باب وارد بشیم، ولی فقط برای تقریب ذهن اینو دارم میگم. کلام الهی ارزش ذاتیش هست که این موضوع رو در بحث برکت و در بحث اجر و ثواب و امثال اینها رو موجب میشه. اگر ما فراموش کنیم ارزش ذاتی رو، این بخش ظاهریش که ما میبینیم و براش ارزش قائلیم، در واقع نسبت به ارزش ذاتی قابل مقایسه اصلا نیست، چون اصل موضوع ارزش ذاتی هست که برامون این حیثیت و مقام رو باید ایجاد کنه. و ایمانمون به این که کلام الهی هست و ایمانات به کلام این که کلام الهی هست باشه، به طور طبیعی شما در نظر گیرید. بازم این مثالی برای تقریب ذهن میگم. یه نامه براتون دستون میاد، اون نامه از یک فرد عالم وارسته هست. به طور طبیعی 2 بار 3 بار این نامه رو میخونید، نگهش میدارید، دقت میکنید، توقف میکنید در جاهایی که لازمه توقف کنی. بله، به طور طبیعی. حالا همون برگر و همون نامه رو با همون حجم، با همون وضعیت، یک کارگر مینویسه برای مثلا صاحب کارش، میخواد بالاخره میخواد مطلبی رو برسونه به صاحب. یه بار نظر سریع میندازه و نکته مهمی مثلا ارزی داره، خاصی داره، اون رو زیرش علامتی میزنه و تموم شد دیگه قصهش. شاید همون موقع تو سطل آشغالی بره. تفاوت کجا هست؟ هر دو برگه هست، هر دوشون ظاهرشون برابره، ولی ارزش درون این موضوع هست. ما باید این نکته رو بسیار بهش اهمیت خاص و ویژه‌ای بدیم که اگر ما نیایم به این بخش توجه کنیم در ارتباط با کلام الهی، در حقیقت ارزشش رو به رعایت نکردیم. وقتی که میایم براش یک پوش بسیار زیبایی رو زیبنده‌ای درست میکنیم، چاپای بسیار خوب با آب طلا می‌نویسیم، نمیدونم به همین صورت براش ارزش قائلیم، جای بالایی صندوق میذاریم، قشنگی براش درست میکنیم. همه اینها. خب وقتی که همه اینها رو انجام دادیم موازی با این موضوع، اگر به درون این اهمیت دادیم، در واقع یک عملی رو انجام دادیم، مثل این که یه نفر رو شما احترامش رو در ظاهر بذاری ولی اکرامش نکنید. سلام علیک، خیلی خوش، صحبت بسیار زیبا، بفرمایید، خوش آمدید، هرچی، ولی داخل خونه از تشنگی هلاک بشه، نه که براش آب هم نیارید. این نشد اکرام. بله. نشد اون احترامی که بعد دقیقاً مثل همین نامه‌ای که جناب عالی اشاره فرمودید، از اون دوست عزیز، از اون عالم بزرگ مثلا اومده گفته این کارا رو انجام بده، ولی ایشون نامه رو ببوسه و بذاره رو سرش و این رو در یک قاب طلا بذاره و اون رو بچسبونه به دیوار. بگه این نامه اون استاد بزرگی که اومده و به هیچ کدوم از این توصیاتی که در این نامه اومده عمل نکنه و اصلا فکرم نکنه دربارش. بخونه یه بار، 2 بار، 10 بار، یا هر روزم در بیاره بخونه، هر روز بیاره این رو بخونه، دوباره برگردونه و اون رو نگه داره و هیچ تأثیری نداره بر زندگی فرد. زمانی تأثیر داره که این رو به میدان عمل بیاریم. تلاش کردن برای این که قرآن تبدیل بشه به یک امر ملموسی که همه اون رو درک کنن، همه به این توجه کنن و همه عمل کردن به اون رو جزو اولویاتشون قرار بدن یا این قرآن رو برنامه زندگیشون قرار بدن، چقدر اهمیت داره این موضوع؟ اهمیتش رو ما حقیقتا اگر بخوایم بگیم نمیتونیم بگیم، یعنی خارج از حد، یعنی اون چیزی که در قرآن کریم به عنوان حق تلاوتی مطرح کرده، مثل حق عبادتی، در واقع اونطوری که ما حق و عبادتی رو نمیتونیم انجام بدیم، چیزی که شایسته مقام الهی هست رو نمیتونیم انجام بدیم، در واقع حق تلاوتی هم در حقیقت
انجام پذیر نیست، ولی معنای این نیست که هیچ کار نکنیم، معنای این نیست که کلا توجه به این قضیه نکنیم. معنا این هست که به هر اندازه انجام بدیم بازم کم کردیم، به هر اندازه بهش وقت بدیم بازم کم وقت دادیم، به هر اندازه بهش اهمیت بدیم بازم کم اهمیت دادیم. یعنی که هر فرصتی گیرمون کرد، هر موقعیتی گیرمون کرد، هر شرایطی پدید اومد، به این کتاب رو بیاریم و این عمل کردمون با این نیت، با این اراده، حتی اون چیزی که شاید بهش توجهی خاصی هم نباشه، ما رو به همون چیزی که توجه خاص بهش نداشتیم هم میبینیم که براش ازش معنی و مفاهیم میاد بیرون. سوره فاتحه که ما روزانه مکرر 17 بار میخونیم، بله. اگر رو همون تدبر بکنیم، بدونیم که هر باری که تدبر کردیم یه معنا و مفهوم خاصی ازش خواهیم گرفت و برامون. ولی اگر در اون تدبر نکنیم، به اون عمل نکنیم، باور نداشته باشیم، بر اساس این اراده بهش توجه نکنیم، باور نداشته باشیم، ولی اون رو 17 بار حداقل و شاید به 20-30 بار هم برسه که در روز اون رو بخونیم، اما هیچ تغییری رو در زندگی ما ایجاد نمیکنه. و امروز وضعیت حال و کنونی جامعه ما رو میبینیم، در واقع نمازخوان زیاده، ولی اون نمازی که وقتی که پیامبران خدا مردم رو دعوت به دین میدادن، یا اونها رو از بت پرستی باز میداشتن، یا اونها رو از غل و غش و خیانت در وزن و پیمانه میکردن، میگفتن ای صلاتک تأمرک، به پیامبر میگه نمازت که به تو دستور داده ما رو نهی کنی از اون مکان یعبد آبا. پدر و مادرمون، اجدادمون گفته بودن که این بت‌ها رو بپرستیم، ولی نمازت به دستور میده. آیا نماز ما این جایگاه رو نداره؟ برمیگردیم به قرآن. یک حدیثی از نمیدونم تا درجه صحتش رو الان یادم نیست، میفرمایند و رب طال القرآن والقرآن یلعنه. این یک بخش معکوسی هست که انسان کاری رو تلاوت کننده قرآن هست ولی عملش برعکس قرآن هست. قرآن اما شفیع لک و اما شفیع علیک، این هم حجت لک او علیک. حجت علیک. اون چی که حجت برای انسان هست خب طبیعی هست، وقتی که انسان حرمتش رو نگه می‌داره، وقتی که بهش عمل میکنه خود به خود دلیل مسیرش میشه، خود به خود براش حجت میشه، در دنیا هم حجت میشه، در آخرت هم حجت میشه. و حتی یک سوره مثل سوره تبارک که پیامبر صلی الله علیه و آله میگن که شفع لصاحبها حتی دخل الجنه، بعد به این درجه اونو براش اثرگذار میشه. ولی برعکس این وقتی که تلاوت کننده قرآن هست، عمل کردش برعکس این هست. مشهور از در مسابقه قرآن رتبه هم گرفته، ولی عمل کردش خب به طور طبیعی در موارد مختلف وقتی که معکوس بر این باشه، خب مردم هم بعدش میگن. خود قرآنی که در حقیقت باید شفاعت کنندش باشه، باز میشه حجت بر علیش که تو نخوندی، نمیدونیستی نکته رو، چطوری شد که برخلاف این عمل کردی، قداست و حرمت اون رو شکنوندی. و از همه مهمتر اینه که عمل کرده اون کسی که متلبس به چیزی هست، حالا چی میخواد قرآن باشه، چی میخواد دین باشه و هر چی میخواد باشه، اثر منفی روی اون چیز هم میذاره، روی قرآن میذاره، روی دین میذاره، موجب تنفر و جدایی اونایی که ناآشنا هستن از دین میشه. ما در خیلی از کشورها جنوب شرق آسیا اگر تاریخ رو بخونیم که چطوری اسلام به اونجا منتقل شد، می‌بینید که اونجا نه فتحی بود، نه جنگی بود، نه امثال اینها. تجاری بودن با امانت به این کشورها وارد شدن و با مردم تعامل داشتن. مردم از دینشون پرسیدن، از آیینشون، اینا چه دینی دارن به این صورت، امانت، دیانت، سلامت، اخلاق، بله. رفتار. متأثر شدن و ایمان آوردن. و در واقع همه فتوحات اسلامی ما فکر میکنیم این به ما گفته شده که جنگ شد و فتح شد. این اشتباه هست. این فقط جنگ شد و فتح شد یعنی موانع ورود مسلمان ها و دعوت اسلامی برداشته شد. این اصل قضیه است. جنگ با حکومت های و نظام هایی بوده که طاغوتی بودن، مانع بودن برای اینکه آزادی فکری مردم داشته باشن، بتونن آزادانه براشون افکار و اندیشه های درست پاک مطرح بشه، فکر کنن روش. ولی وقتی که اسلام وارد شد، اخلاق مسلمان ها، رفتار مسلمان ها، عملکرد مسلمان ها
اینها رو به جایی رسوند که کشورهای مثل کشورهای ایران و همسایه‌هاش از اونجا به بزرگترین علما، بزرگترین مفسرین، بزرگترین عالمان دین اومدن بیرون. آیا میشه جایی رفت اون منطقه رو با زور گرفت و اون افراد با زور دینی رو بگیرن و بعدشان عالم و آدمای نمونه و نادر در تاریخ اون دین امکان پذیر نیست؟ تأثیر قرآن در هدایت بشر، همونطوری که خداوند فرمود ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم، تأثیرش در هدایت انسان چگونه هست و چگونه میشه از این کتاب هدایت گرفت؟ قرآن کریم جزو تک کتاب چون کتاب الهی هست که هر رده ای از رده های اجتماعی با هر پیش زمینی هدایت براش هست. هیچ درمانی، هیچ شفایی در دنیا وجود نداره که شافی و دوا باشه برای همه این مریضی ها. بله. یعنی در دنیا شفاء للناس این قرآن هست. برای هر بیماری، برای هر رده‌ای، برای هر نوعی بالاخره باید یک پکیجی، یک نوع ترکیبی باشه تا بتونه معالج باشه. اما این قرآن برای تمام طیف ها و تمام طبقات شفا هست. چطوری؟ یه انسان وارد میشه اصلا مسلمان نیست، بله، ولی میخواد ببینه یک داخل کتاب چیه، میگه ببینه که واقعا چیز درش هست، براش پیغام هست، کلیاتش رو نگاه میکنه، میگه این کتاب داره یه سری اصول و ضوابط و مبانی رو میگه که من تا باروش فکر نکردم. به فکر میفته، کلیت زندگیش عوض میشه. بسیار بودن. شما تاریخ تازه مسلمان های معاصر رو هم که بخونید ببینید که 99% با تأمل و تدبر روی این کتاب دستشون گرفتن، قرآن رو خوندن و تحول ایجاد کردن در کلیات. میاد مرحله بعدی، جزئیات. هر انسانی در هر موقعیتی که هست، در هر شرایطی که هست، وقتی با این اراده خب طبیعی پشت سرش اجر و ثوابش همراهش هست به طور طبیعی، ولی بحث هدایت میخواد بهره بگیره، در هر موقعیتی هست حتما براش پیامی رو خواهد رسون. پیامی رو به طور ویژه یه سری پیام هایی هست که بله، به طور جزئی انسان بهش متوجه میشه که در ارتباط با مثلا اذا تداینتم بدین الى اجل فاکتبوه. یک کلیتی هست، یک این جزء حکم جزئی هست، ولی در کل خودش پیامی رو داره که ضبط و ثبت حقوق مالی مردم یک وظیفه هست، عبادت هست، اطاعت هست. فاکتبوه. البته گفتم جزئی این پیامو داره ولی کلی این داره. هر انسانی در هر زمینی این مشکلات، این مسائل رو داره. اختلافات هم بیشتر از زمینات چشم میگیره. بسیار جالب. توقف دیگری میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز. ما در دو بخش ابتدای صحبتمون به جایگاه و اهمیت مدارسه قرآن کریم و اینکه قرآن کتاب هدایت هست و وقتی که میگیم قرآن کتاب هدایت هست، بعضی مواقع از قرآن کریم استفاده های دیگری میشه. مثلا به عنوان اینکه میگن کتاب طب، مثلا به عنوان طب قرآن، به عنوان چیزایی از این اصطلاح. آیا اینکه آیاتی از قرآن کریم اومده درباره اینکه این قرآن کریم شفا هست، آیا شفا بودن به معنی اینه که تعامل با اون به عنوان یک کتاب طبی باش تعامل بشه، یا مفهوم این اصلا مفهوم شفا بودن قرآن چی است؟ شفاء لما فی الصدور در قرآن کریم اومده، یا ایها الناس قد جاءتکم موعظة من ربکم و شفاء لما فی الصدور و هدى و رحمة للمؤمنین. شما شفاء لما فی الصدور رو خود قرآن برامون توضیح میده که در صدور، در قرآن، در قلب ها انواع مختلف بیماری ها وجود داره. شح نفس یعنی حرص هست،
اضافه خواهی هست، حقد هست، کینه و دشمنی هست، حسد هست، ترس هست، انواع مختلف بیماری های معنوی که انسان ها به گونه های مختلف میتونن بهش مبتلا بشن. اما در ارتباط با برکت قرآن کریم، خب اومد گفتیم که قرآن کلام الهی برکت خاص خودش داره. حالا اگر شما هر بخش از قرآن بر هر نفسی تأثیر داره، این قرآن تلاوت بشه قطعا تأثیر داره بر افراد روانی. حتی نظر تجربی، نظر آزمایشی هم من خودم آزمایش نکردم، ولی اونایی که آزمایش کردن رو تجربه کردن که میگن حتی تلاوت قرآن روی آب که صورت میگیره، آب جاری، شکل مولکول های آب تغییر میکنه، با وجود اینکه همون شرایط رو میتونه مثلا یه موسیقی هم ایجاد کنه، ولی اون تاثیر رو روی آب میگن نداره و این آزمایش شده هست، چیزی نیست که بدون تاثیر باشه. و تجربه خیلی دقیق رو بگم، عملا یکی دوستی باش آشنا شدم، به طور عارض تو مسیر، ایشون از به طور عارضی در بحث خانوادگی وارد شدم، ازدواج کردید نکردید؟ گفت بله ازدواج کردم، ولی 4 ساله که خانمم تو کما هست. از داستانش پرسیدم، تعجب کردم، گفت که تصادف کرده ماشین و ایشون تو کما رفت، با آلمان بردم ایشون رو و علاج کردیم. اول که گفتم 24 تا بیشتر زنده نمیمونه، چرا ایشون آوردی؟ بی خود آوردی. این ما سوری بقره رو گذاشتیم تو گوشش. بعد این پزشک هم خب آلمان مسلمان که نبودن، میگفتن چیکار داری شما میکنید؟ این دیگه رفته هست، دیگه تموم شده. بعد دیدم 24 ساعت شد 48 ساعت. بعد دکترها میودم نگاه میکردن حرکت فعالیت مغزش رو، هوشیاریش رو، نسبت دیدن که داره بهتر میشه. بعد میگه اینا چیه که شما میذارید؟ میگه ما این کتابی هست که ما همونطوری که انسان چیزی رو میسازه، کاتالوگی رو ایجاد میکنه، ما میگیم خدا ما رو ساخته، ما رو آفریده، برای اون کاتالوگ فرستاده، اون کاتالوگ هست، اون قرآن این کتاب هست. میگه تعجب کرد، گفت نه، اون شما در توهم هستید، احتمال زیاد همون صدا یا یک وزنی که با خودش داره، موسیقی امثال اینها، شاید اون موجب تحریک اعصاب میشه و روی مغز اثر داره. چیز خوبی است ما تجربه کنیم. میگه بذارید ما یک روز همین کار رو انجام بدیم با این موسیقی آرام. میگه گذاشتن و روز بعد دیدن هیچ تغییری ایجاد نشد و هیچ همون چکی که روی دستگاهی که نصب بود روی حرکت مغز هیچ گونه تحسنی رو نشون نداد. برعکس باز روز بعد دوباره گفتن شما بذارید، این موجب شد که کلا عوض بشه. به هر حال میگه این دکتره به تعجب در اومد و میگه من خانمم میگه هنوز به هوش نیومده، ولی از اونجا مرخص شد و الان تقریبا چشمشو باز میکنه، یکم پیشرفت کرده. ولی میگه اون دکتر مسلمان شد. یعنی میگه من خانم خودم رو الان با وجود اینکه هیچ گونه همیشه فقط براش پرستار گذاشتم و هیچ ارتباطی باش ندارم، ولی بسیار دوست دارش هستم و نمیخوام ولش کنم، زنده باشه یا مرده باشه، به خاطر اینکه به خاطر این خانم یه نفر هدایت داشت پیدا کرد و خدا میدونه چه کسانی دیگه هم باز از طریق اون هدایت پیدا کنن. میگه اون دکتر رفت دنبال تحقیق و قرائت و تلاوت، بعد مسلمان شد. بعد جالب، خیلی جالب. این یک تجربه هست. یعنی اینکه این کتاب اثرات خودش رو اینطوری هم داره، شکی رو این قضیه نیست، ولی بحث این نیست. بحث اینجاست که کتاب طب نیست. کتاب طب نیست. دقیقاً اینطوری است. کتاب طب نیست که ما بیایم علم پزشکی رو رها کنیم و بیایم آیات قرآن برای هر بیماری بگیم این آیه برای مثلا سردرد خوبه، اون یکی سوره برای مثلا فلان بیماری خوبه. این و این تعامل کردن این گونه با قرآن کریم که هر آیه و هر سوره و تعدادی از آیات و تعدادی از سوره ها رو برای یکی از بیماری ها، برای یکی از مشکلات قرار دادن، آیا چنین تعاملی درست می‌بینید؟ هیچ دلیلی نداره. اون کسی که کتاب رو برامون فرستاده یا کلام او هست، او این کتاب رو هدایت برای زندگی برامون معرفی کرده، نه به عنوان یعنی شفا برای رفتار اجتماعی یا شخصیت انسانی معرفی کردن، نه برای و این خطر وجود داره که این گونه تعامل کردن با قرآن کریم اون رو تبدیل کردن به یک چیزی که خارج زندگی انسان هست، بلکه به عنوان یک همون تعاملی که با سحر و جادو میکنن. دقیقاً دو اثر منفی داره این موضوع. مثلا اولش این هست که ما چیزی رو که برای با هدف معینی هست میایم به کار
به کار میگیریم در خارج از اون هیته. بله. خب این نقشش کلا عوض میشه. در اون چیزی که باید برای چیزی که اومده که انسانیت رو به مسیر سعادت برسونه میاد بیرون و جای علم پزشکی رو میگیره و هیچ ربطی هم به علم پزشکی خودش مدعی این قضیه نیست. و خداوند متعال انسان عقل داده، امکانات پژوهش داده تا اینکه در بحث دوا و تداوی سعی و تلاش خودش رو کنه. یک تاثیرش اینجاست که یک موضوع رو ما جابجا کردیم. دوم نکته که وجود داره اینه که این برای غیر مسلمان ها اثر منفی میتونه داشته باشه وقتی که نتیجه درستی بیرون نیاد، وقتی که خود به خود به طور طبیعی نتیجه نباید کامل باشه، شاید شانسی به طور بگیم عارض یا تاثیرات روحی و روانی چیزایی ظاهر بشه، ولی در حقیقت همه اینها اون ترکیب اساسی که قرآن برای اون اومده رو با هم هدف چیز دیگری بزرگتر از اینه. ولی خب تأثیر قرآن کریم بر خب کلام خداوند از وقتی که تلاوت بشه مسلما تأثیر و برکتی که قرآن بر روان و بر جسم و جان انسان داره بسیار فراوان هست. میتونه هر تأثیر دیگه‌ای داشته باشه ولی هدف اصلی نباید فراموش بشه و اون هم این کتاب برنامه زندگی هست. اومده که در این دنیا برنامه‌ای برای زندگی انسان باشه و زندگی دنیا رو بهبود ببخشه و که در نتیجه هم زندگی آخرت انسان بهتر خواهد شد و انسان به رضایت خداوند برسه. یک نکته ای رو اشاره بکنم بد نیست و اون این هست که یه صفتی که قرآن داره بحث مبارک بودنش خیلی جالب هست، اینه که برکت ما وقتی که چیزی رو داریم، مثلا غذای شما داریم میخورید، میگی خب این برکت در این غذا ذات اون همون نقش این غذا همون غذا هست، برکتی چیز اضافه بر اون هست. یعنی به این تأثیرش و بقایش و نقشش رو افزایش میده. ما در تداوی اصول مقرراتی که الله متعال خلق کرده در جهان رو استفاده میکنیم. وقتی که از قرآن استفاده میکنیم در کنار این تداوی، در واقع این دوایی که الله خلق کرده رو با کلام الهی برکت میدیم، افزونی میدیم. نه اینکه بیایم آیه ای رو بگیریم برای درد فلان، برای مریضی فلان، سوره معینی رو. به طور عموم این برکت میتونه با قرآن و تلاوت قرآن حاصل بشه به شرطی که اصلی نظام الهی رعایت بشه. نظام الهی این هست که در آب تأثیری گذاشته، در هر داروی ترکیب گیاهی تأثیری گذاشته. اون نظام رو الله گذاشته، اون چیزی نیست که خودش در خودش پدید آورده باشه. ما از اون نظام استفاده میکنیم و از کلام الهی هم بهش تزریق میکنیم، تأثیرش چند برابر میشه. بسم الله گفتن خودش ذات خودش، بسم الله خودش آیه قرآن کریم هست. بسم الله الرحمن الرحیم خودش آیه از آیات قرآن کریم هست. در ابتدای غذا میگیم بسم الله الرحمن الرحیم. خب این خودش در راستای نقش درست کامل غذایی که میخوریم، آبی که میخوریم نقش داره. بله بسیار جالب. مطالب زیاد هست ولی پراکنده نشیم، برگردیم به این موضوع که مادامی که مدارسه قرآن در این جایگاه و اهمیت ویژه قرار داره و پرداختن به قرآن کریم هم داره اجر و ثواب زیادی هست و همین که وظیفه هر مسلمان هست که این کار رو بکنه. چگونه شروع کنیم؟ یعنی از کجا باید شروع کرد؟ خیلی وقتا هستن بینندگان سوال میکنند که ما آیا بریم قرآن رو آیه بخونیم و تدبر کنیم یا بریم روحانی قرآن رو یاد بگیریم و ابتدا از کجا شروع کنیم؟ و اصلا آیا روحانی قرآن بدون تدبر اون اجر داره، ثواب داره؟ و این سوال هایی که میاد. ولی من میخوام بگم که یک روشی رو به مردم بگیم، یک راهکاری رو بگیم که از کجا شروع کنیم تا به کجا برسیم. به طور طبیعی تدریج در هر چیزی لازم هست. اگر تدریج رو رعایت نکنیم خب طبیعتاً نتیجه رو انسان به درستی به دست نمیاره. تدریج به طور موازی لازم هست که هم در بحث روحانی وقت خودمون بذاریم، هم در بحث ادراک و فهم درون آیات. یعنی اگر قرآن رو خوب بخوانیم، درست بخونیم، تأثیر خوبی هم داره بر فهمش. پس اول باید روحانی رو یاد بگیریم. روحانی رو یاد بگیریم، ولی در بحث روحانی غلو نکنیم که کل هم و غم خودمون در روحانی، تجوید، تلاوت درست، نمیدونم نطق صحیح که الفاظ، و فراموش کنیم که موازی با این وقتی هم بذاریم برای ترجمه، تدبر، برای مطالعه تفسیرها. اینه که هر دو تا رو با هم در یک موازی با هم پیش بریم. و در بحث این که آیه
خب به طور طبیعی قرآن کریم تشکیل شده از آیات هست که این آیات سوره ها رو در بر میگیره. قطع و برش کردن آیات شاید مقداری برامون در فهم و ادراک دچار ایجاد اشکال بکنه. اینه که اگر بتونیم ما از سوره های کوچک شروع کنیم که کلیت یک سوره رو بتونیم مطالعه کنیم، بررسی کنیم و هم تلاوت کنیم، بهتر از این که به طور جزئی وارد قرآن بشیم، یک آیه یا دو آیه و نتونیم درست مطالبش رو بگیریم. اگرچه بعضی سوره ها، برخی از سوره ها مثل سوره بقره مثلا پاراگراف هایی هست که یک در مورد یه موضوع رو بررسی میتونه موضوع کلی رو برامون بیانگر باشه، ولی به طور عموم به خاطر اینکه ابتدا انسان هم انظر آمادگی روحی و روانی نیاز به مقدماتی داره و هم تدریج لازم هست، از سوره کوچک شروع برای این یک اقیانوسه، یک بحر عمیقه که هر کسی به اندازه توانش از اون میگیره. کسی نیست که وارد این بحر بشه و چیزی گیرش نیاد. هر کسی که اومد میتونه به سهم خودش برداره. یکی میاد کاسه بزرگی داره بیشتر برمیداره، یکی هم کاسهش کوچیک‌تر کمتر، ولی کسی دست خالی بر نمیگرده. این یه سفره و خوان پربرکتی است که همه بهره مند میشن از اون. خواه اونی که علمش زیاده یا اونی که اصلا علم نداره، هر کسی، حتی اونی که معنی قرآن رو هم نمیفهمه، اگر فقط اکتفا کنه به روحانیش هم باز بهره مند خواهد شد و از برکت این قرآن کریم در دنیا و در آخرت بهره مند خواهد شد. لذا انتظار نداشته باشیم بگیم یک کسی واقعا به عمق این اقیانوس رسیده، چون کسی به عمقش نخواهد رسید. این قرآن کتابی است تا قیامت برای همه بشر غذای روحی و معنوی و علمی درش هست. لذا چیزهایی میمونه، چیزهایی رو نسل‌های قبل معنیش رو شاید درک نکردن، ما امروز میفهمیم و چیزهایی ما که در آینده دیگران خواهند فهمید و متوجه خواهند شد. بسیار متشکرم از حضور شما جناب دکتر حبیب الله ضیایی و از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید. بسیار متشکرم. امیدوارم که تونسته باشیم روشنایی کوچیکی رو، روزنه کوچیکی رو باز کرده باشیم برای شما که به قرآن کریم برگردید و قرآن و مطالعه و مدارسه قرآن رو برنامه روزانه خودتون قرار بدید. حتی اگر هر روز فقط یک آیه یا هر روز فقط یک مقطعی رو از قرآن کریم، مطلبی رو از قرآن کریم برای خودتون مدارسه کنید، معنیش رو بخونید. امروز ترجمه فارسی فراوان هست، امروز مواقع الکترونیکی که وجود داره که نیاز نیست شما حتی کتاب رو هم بخرید، بلکه راحت میتونید به اون مراجعه کنید و معنی آیات رو بفهمید. تا برنامه دیگر، هفته دیگر، همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.